فتح الباری شرح صحیح بخاری آقای ابن حجر عسقلانی جلد شماره 8 صفحه 412 کتاب فضائل اصحاب النبی باب 8 ذیل حدیث 3700 صحیح بخاری میگه عمر بن شبه در کتاب المدینه تاریخ المدینه خودش نقل کرده به اسناد صحیح با سند صحیح نقل کرده از نافع غلام عمر بن خطاب که قال من این یکون علی عمر دینون و قد باع رجل من ورثته میراثه ب100,000. بحث سر اینه که آیا وقتی خلیفه دوم از دنیا رفت دینی برگردن او بود، دین مالی برگردن او بود یا نبود. ایشون برای اینکه این مسئله رو رد بکنه میاد یک روایت رو با سند صحیح نقل میکنه از نافع غلام عمر که آقا نه ایشون مدیون کسی نبوده، دینی به گردنش نبوده. بله. چرا؟ دلیلش چیه؟ میگه یکی از وارثان خلیفه دوم و میراث خودش رو، اون ماترک خودش رو، اون چیزی که به ارث رسیده بود رو به 100,000 فروخت، حالا درهم یا دینار، باز خیلی تفاوت نمیکنه. که خدمتتون عرض کنم این خیلی روایت نکته عجیبی تو این روایت هست. ببینید 100,000 خلیفه دوم وقتی از دنیا رفت 4 تا زن داشته و 9 تا پسر، 2 تا دختر فکر میکنم یا 3 تا دختر رو هم دیگه. اگر فرض کنیم 10 تا فرزندم داشته باشه شما حساب کنید میشه 1,000,000 دینار. 1,000,000 دینار، 1,000,000 دینار خیلی پوله. 1,000,000 دینار هر دینار میشه 4.25 گرم طلای امروزی. شما اینو ضرب بزن در 4.25 یعنی نزدیک 4 تن طلا. 4 تن طلا ایشون به ارث گذاشته. خب از کجا آورده اینا رو؟ کار کرده؟ کارم میکرد اینقدر پول گیرش نمیومد، اینقدر سرمایه گیرش نمیومد. مردم بهش دادن، مردم که پول نمیده. خب اینا از کجا آورده؟ سند روایت هم صحیحه. تازه 1/8 رو قبلش باید به زنای خودش میداد. 4 تا بچه، 9 تا پسر و 4 تا دختر رو هم دیگه نزدیک 12 سهم میشه. اینا خیلی هن. خیلی 12 سهم شو بزن ضرب بزن اصلا یه فیش حقوقی عجیبی میشه و دیگه من قضاوت نمی کنم و قضاوت رو واگذار میکنم به برادران عزیز اهل سنت. یعنی این میشه خدمتتون عرض کنم زهد. این زندگی زاهدانه است. الاکتساب فی الرزق المستطاب که نویسنده محمد ابن حسن شیبانی شاگرد ابو حنیفه نوشته این کتاب رو. خیلی کتاب جالبی است درباره شغل و رزق و این مسائل هست. این کتاب امام الائمه ربانی شیخ الفقها مجتهد اکبر محمد ابن حسن شیبانی صفحه 24 که میگه روایت شده ان ابابکر کان بزازن. ابوبکر شغلش بزازی بود. بزاز که میدونید پارچه فروشی بود. عمر کان یعمل فی العدم و عثمان کان تاجرا. بله. ابوبکر بزاز بود، عمر ابن خطاب هم آبگوشت درست میکرد، شوربا به قول معروف. عثمان هم که تاجر بوده. بله. خب خیلی عجیب. آدم مثلا از فرض کنید مثلا یه مغازه داشته یا دکانی داشته، در اونجا مثلا آبگوشت فروشی میکرده. مثلا الان هست جایی که فقط آبگوشت میفروشن، دیزی، مثلا دیزی فروش، شغلش دیزی فروشی بوده مثلا. خب از این راه چطور تونسته 4 تن مثلا حداقل اگر حساب بکنیم 4 تن 5 تن طلا ذخیره بکنه در زمانی که مردم نون برای خوردنشون نداشتن.